المعلقة بشعرها فإنها كانت لا تغطي شعرها من الرجال. دختر من اون خانمی که با موی سر خود آویزان بود، او کسی بود که سر خود را، موی سر خود را از مردان پنهان نمی کرد، حجاب را مراعات نمی کرد، حجاب را مراعات نمی کرد و موی سر خود را پنهان نمی کرد. بعد میگن که بله حجاب در اسلام نیست. میگن حجاب در اگر حجاب در اسلام نیست این چیه؟ این وعده عذاب برای خانمی که سر خود را پنهان نمی کنند، موی سر خود را پنهان نمی کنند، این چیه اگر این حجاب در اسلام نیست؟ و اما المعلقة بلسانها فإنها كانت تؤذي زوجها. اما اون خانمی که با زبان خود آویزان شده بود، اینجا بود دوستان عزیز دیدید، بله، رأيت امرأة معلقة بلسانها والحميم يصب في حلقها. یک خانمی بود که با زبان خود آویزان شده بود با اون چرک جهنم و ادرار اهل جهنم، اون مایه خیلی با تعفن اون در حلق او میریختن، اون بله اون در حلق او میریختن. اون چیکاره بود؟ بله فإنها كانت تؤذي زوجها. او کسی بود که شوهر خود را اذیت میکرد. و اما المعلقة بثديها فإنها كانت تمتنع من فراش زوجها. اما اون خانمی که با سینه های خود آویزان بود چجوری بود؟ اینجا آمده بود، بله، و رأيت امرأة معلقة بثديها، بله، با سینه های خود آویزان. او کسی بود که فإنها كانت تمتنع من فراش زوجها. او کسی بود که شوهرش وقتی حاجتی داشت، حاجت مشروع در فراش، او را قبول نمیکرد، حرف شوهر خود را گوش نمیکرد. بله. و اما المعلقة برجلیها. اما اون خانمی که دست و پایش را با هم بسته بودن، فإنها كانت تخرج من بیتها بغیر اذن زوجها. اون خانمی که دست و پایش را بسته بودن، بله این بود، دست و پایش را بسته بودن، وقد سلط عليها الحيات والعقارب. و خداوند متعال بر او گژدم‌ها و مارها را مسلط کرده بود. دست و پایش را بسته بودن، گژدم و مار با اون چسبیده بودن. اون خانمی بود که از خانه خارج میشد بدون اجازه شوهر.